مادر جون، من دیگه برم. معلوم نیست شاهمیر کجا رفته، چسبیده به دوستاش. برو دخترم، وقتی که اومد گوششو میکشم. راستی یه چیز دیگه، شما با هوری و شاهمیر باید تشریف بیارید منزلمون. عمو، شما و زنم هم تشریف بیارید. حتما میایم انشالله. تو هم حتما بیا، آخه دوست زن داداشمونی. تو هم جز خانواده‌مونی. بله حتما. باشه مادر جون، با اجازه. برو به سلامت، مراقب خودت باش. ببین تو ساکت میوه، شیرینی، چند دست لباس و زیورالات گذاشتم. باشه، شاهمیر که اومد سلام منو بهش برسونی. خودش اومد. کجا رفته بودی نادون؟ سلام علیکم. سلام. مادر جان پیش دوستام بودم. ببخشید. امروز اومده بودن دیدن عروس. همه فامیل و کل روستا اومده بودن. همه سراغتو گرفتن. بذار بره زن داداش، تو این مواقع دوستا و آشناها از این کارا میکنن. خدا شفات بده بابا. به جای دعوا با داماد نمیخواد که الکی ازش طرفداری کنی. خداحافظ. خداحافظ دخترم، خداحافظ. در پناه خدا. برو بدرقش کن. خب مادر جان، به ما هم اجازه میدین؟ اجازه برای چی؟ بریم خونه دیگه. بازم حتما میاییم اینجا. یعنی اینجا خونه نیست؟ نه، اینجا هم خونه است. نیوشا باید بره دانشگاه و اینکه شفی هم صبح باید بره اداره. آره. بعدم باید کارهای مادرزن سلام هوری و شاهمی رو انجام بدم. آره عزیزم، باشه، برید کارهای مراسمتون رو بکنین. ولی یه چیزی هست. هوری صبح زود میاد، شبم با شاهمیر برمیگرده. من نمیذارم عروسم اونجا بمونه. ولی من میخواستم باشه مادر جان، هر طور شما بفرمایید. باشه، برید، زنده باشی. خداحافظ. به سلامت. خداحافظ. برید. خداحافظ. خداحافظ دخترم، زنده باشی. خداحافظ دخترم. خب دیگه، خداحافظ. خداحافظ عزیز دلم.